درود فراوان خدمت همه شما همراهان مهربان و دوست داشتنی کانال روزاندیش. توی ویدیوی امروز میخوایم به بخش AI تریدر پاکت آپشن بپردازیم که مدتی آپدیت شده، با شکل و شمایل گذشتهش فرق کرده و یک سری استراتژی و امکانات بهش اضافه کرده. پس تا انتهای ویدیو با من همراه باشید تا توضیحات کامل رو به شما بدم. خب ویدیوی امروز شامل دو بخشه. توی بخش اول میخوام راجع به AI تریدر پاکت آپشن مفصلا صحبت بکنم و بخش دوم که قصدم بود در یک گپ ترید بهش بپردازم، یک سری توضیح راجع به یک سری موارد مهم در مورد آموزش ها هستش که پیشنهاد میکنم اون بخش رو هم حتما ببینید. شاید دیدگاهتون رو نسبت به یک سری موارد عوض بکنه. خب اما همونطور که میدونید پاکت آپشن مدتیه که یک تولبار یا یک منو این بالا اضافه کرده که البته این در حساب دمو در دسترس نیستش. یعنی اگر ما بریم اینجا و حسابمون رو به دمو تغییر بدیم، شما این منو رو اینجا نمیبینید. در واقع صحبتم اینه که بخش AI تریدر پاکت آپشن همونطور که قبلا هم گفتم در حساب دمو در دسترس نیستش و در واقع اصلا نمیشه این بخش رو توی حساب دمو تست و بررسی انجام داد. پس ما برمیگردیم روی حساب ریل. حالا این بخش شامل 3 تا گزینه هستش. یکیش حالت کلاسیک موده که میبینید AI تریدر از اینجا برداشته میشه برای کسی که ممکنه حواسش نباشه اشتباهی روش کلیک بکنه. یک بخش داره به اسم پرو مود که این گزینه AI تریدینگی که قبلا بود و چیز جالبی هم نبود. تو یک ویدیو تست کردیم، خیلی خطاش زیاد بود و دائم ترید های غلط میزد. اما بخشی که اینجا در واقع چند وقتی اضافه شده، یک گزینه است به اسم AI تریدر که من یه سری تست و ترید باش انجام دادم و نمیدونم نتایجش هم ای وای فقط 10 تای آخر رو داره میاره. من نزدیک 20-25 تا ترید $1 باش انجام دادم و فقط این 3 ترید رو از دست داد. حالا نمیدونم شانسی بود چطوریه، خیلی برام عجیب بود. ببینید این علامت رو میبینید بالای هر ترید گذاشته شده، اینها ترید هایی هستن که با AI تریدر انجام شده. اما یه گزینه داره این بالا به اسم Number of Trades. شما تعیین میکنید که چند تا ترید انجام بده بر اساس استراتژی که مشخص میکنید. اینجا رقم هر تریده و اینجا استراتژیه. چند تا استراتژی مختلف داره. فیکست که روی حالت فیکس هر رقمی که مشخص میکنید با تعداد ترید اون رو براتون انجام میده. یکیش مارتینگله، یکیش آنتی مارتینگله، یکیش پارلی هستش اگه درست بگم، و یکیش فبوناچی. من بیشتر تریدها رو با فبوناچی انجام دادم که اوکی بود. حالا میخوایم یکی با هم بررسیش بکنیم. پیش‌فرض خودش روی عدد 10 بود بچه‌ها. من این رو آوردم روی عدد 3، اصلا میذاریم 4. خب چونم با AI تریدر داریم ترید میکنیم و من دیدگاه خوبی نسبت به این چیزها ندارم، رقم ترید رو گذاشتم $1. یعنی اصلا نمیخوام بیشتر از این ریسک بکنم روی این قضیه. اول میپردازیم به بخش استراتژی فیکسش. تایم فریم کندل همون 1 دقیقه است. هر کدوم از استراتژی ها رو که میخوایم تست بکنیم روی دقیقاً شروع کندل بعدی اقدام کنید. وسط کندل این تست رو انجام ندید. و بگم که متاسفانه چون در حساب دمو در دسترس نیست، نمیتونم مثل همیشه بگم بچه‌ها اول یه مدت طولانی در حساب دمو تست کنید ببینید اصلا نتیجه میده یا نه. اما نکته مهم، اول از همه من گشتم یک چارت نورمال پیدا بکنید. قطعاً اگر در بد مارکت باشید، کندل های بزرگ، سایه های بزرگ داشته باشید، خب مسلما نتیجه مشخصه. اسمش AI تریدره ولی خطاش خیلی ممکنه بیشتر از خود شما باشه. ببینید الان 3 4 2 من روی کندل اول زدم از طریق استراتژی فیکس شروع به ترید کنه. ببین اولین ترید رو باز کرد.
خب روی محل ورود به ترید هم بسته شد، روی این 3 پوینت هم بسته شد. یکی یکی اینا رو با هم تست میکنیم. بعد تایم های ترید هاش فرق میکنه، انگار تغییر میده. 29 ثانیه میزنه، 50 ثانیه میزنه، بعد یه دفعه 4 ثانیه میزنه. خب فیکستش که تا الان اشتباه زیاد داشت. حالا البته خب یک کندله، باید یه دونه دیگه بزنیم. خب این یکی رو گرفت. خب بعدی مارتینگله. من فکر میکنم که شروع میکنه مارتینگل گرفتن. من اینو میذارم روی 3. اولین پوزیشن رو باز کرد. بازم دارم تاکید میکنم، ببینید من یک چارت نرمال و خیلی مناسب برای ترید پیدا کردم. روندش هم نزولیه. کاری که کرده الان در جهت روند پوزیشن باز کرده. خوب پایین رفته بود. خیلی خوب. بعدی رو $2 زده. دقیقاً ضرب در 2 میکنه. خب به سود بسته شد. بعدی رو دوباره $1 میزنه. خوبه این چیز رو هم که مد نظر داره که اگر استراتژی به سود بسته شد رقم رو برگردونه. خیلی خوبه. خب از 3 تریدی که انجام داد در واقع $1.84 به دست آورد، $2 از دست داد. بذارین یه بار دیگه مارتینگلش رو بگیریم، جالب بود. بعد شما میتونید همینجا قطعش کنید. اگر پوزیشن اول دیدید دارید گند عمل میکنه، همینجا استاپش بکنید و نذارید ادامه بده. یک لحظه اینم رفته بود تو سود. دوباره مارتینگل $2 گرفت. خب مارتینگلش هم خیلی جالب، یعنی استراتژی مارتینگلش خطاش زیاده. بعدی آنتی مارتینگله. حالا نمیدونم منظورش از آنتی مارتینگل چیه، من اینو تست نکردم. بذارید بریم رو کندل بعدی. خب اولین ترید رو $1 داره میزنه. چرا خرید زد آخه؟ بعدی هم باز $1، یعنی احتمالاً با همون استراتژی که توی مارتینگلمون ترید میکرده، حالا با هر اندیکاتوری، با هر در واقع ابزاری که پوزیشن رو تشخیص میداده با همونه، فقط به جای مارتینگل گرفتن با همون رقم تریدمون ترید میکنه، یعنی افزایش نمیده رقم ترید رو، مارتینگل نمیگیره. منظورش اینه. خوب داشت پیش بینی میکرد. باز خب روی محل ورود به تریدمون بسته شد. آخری فبناچی بود. فبناچی نتایجش خوب بود. حالا دوباره با هم بررسیش میکنیم. خیلی خوب. بعدی پارلی هستش. نمیدونم یعنی چی. بچه هیچ وقت این نامبر آف ترید رو روی 10 و 20 و اینا نذارید. اصلا این ویدیو هم بیشتر به درخواست بچه ها هستش که گفتن این بخش رو بررسی بکنیم. خواستم که آشنایی پیدا بکنید باش. صبر کنیم تا به نظرم کندلمون بسته بشه که بریم رو کندل بعدی. خب اولین پوزیشن رو توی 4 ثانیه گرفت. دومی 1.92. آهان متوجه شدم. در واقع هر رقمی که روی ترید قبلی سود کرده باشید روی اون وارد ترید در پوزیشن بعدی میشه. ببینید $1.99 شده بود، همون رو اومد رو پوزیشن بعدی گرفت. یه جورایی نمیشه بگی مارتینگله، یک سیستم مدیریته که میاد هر بار رقم ترید شما رو به اضافه سود قبلی میکنه. اگر هم ضرر بکنی که اون عددی رو که از دست دادی وارد ترید میشه. یعنی اگر $5 ضرر میکردیم الان یک ترید $5 میزد. خیلی خوب. اینم از پارلی و بریم روی فبناچی.
بذارین کندل بسته بشه. اولین پوزیشن، دومی رو تایم 30 ثانیه گرفته. بسیار خوب. فیبوناچی بهتر از بقیهشون عمل میکرد. حالا الان یه دونه دیگه میگیریم. میتونیم یه نگاه بندازیم ببینیم چارت خوشگلتری پیدا میشه یا نه. خب مثلا روی این خب پوزیشن اول رو فروش گرفته، یعنی تشخیصش این بوده که ادامه میده. بذاریم ببینیم چیکار میکنه. خوب که نبودینم برای بار آخر. البته جای خوبی هم وارد ترید نشدیم ما. بالاخره کندله ضعیف داره میزنه، ولی به هر حال AI تریدری که قرار باشه خنگ باشه به چه دردی میخوره. قبلش نمیدونم شاید هم شانسی بود ما تریدمون هی به سود بسته شد. کاری که میکنه اینه که در واقع با مارجین آف سیفتی ترید میکنه. وقتی به ضرر میشه کندل اومده پایین، در خلاف جهت حرکت کندل پوزیشن میگیره. حالا این فیبوناچی این وسط چیکار است من نمیدونم. نه من دوباره یه دونه زدم، یکی دیگه مونده بود، من اشتباه کردم. اشکال نداره. روی محل ورود به ترید بسته شد. بعد چرا $2 شد؟ متوجه نشدم. میبینید فروش ببینه ریجکشن گرفته، در خلاف جهت حرکت کندل با مارجین آف سیفتی پوزیشن میگیره. در واقع قبلش اینکه ویدیو رو رکورد بکنم همینطوری داشت نتایج خوبی نشونم میداد، ولی خب نتیجه گیری رو به عهده خود شما میذارم. این که بخواید سرمایه‌تون رو بدید به دست ابزاری مثل این، دیگه تصمیمش با شماست. حالا بذارید یه کاری بکنیم بچه‌ها، چیزی که با هم بررسی بکنیم. من تایم فریم کندل هامون رو بذارم روی 5 دقیقه، ببینم توی تایم ترید ها تغییری ایجاد میشه یا باز مثلا 20 ثانیه 25 ثانیه 10 ثانیه ترید میکنه. قبلش یک چارت نمیشه گفت مناسب پیدا بکنیم در تایم فریم 5 دقیقه. صبر کنیم کندل بسته بشه.
خب نه فرقی نکرد. ببینید الان باز یک پوزیشن 15 ثانیه‌ای باز کرد با اینکه تایم فریم کندل های ما 5 دقیقه بود. خیلی خوب. اینم از بخش AI تریدر که دیگه امیدوارم ابهامی راجبش وجود نداشته باشه. به نظرم همونطور که خدمتتون گفتم ارزش استفاده نداره، یعنی همچنان خیلی ضعف داره، بیشتر سرمایه رو نابود میکنه. حالا بعضی وقتا هم ممکنه که مثل اتفاقی که برای من قبل ویدیو افتاد، حالا چی بگم، یه 13-14 تا ترید به سود بسته شد. یه مقداری به نظرم استراتژی هاش خام هستش هنوز مثل قبل و اینکه تایم فریم هاش پایینه فایده نداره. کاش جوری بودش که میشد مثلا شما استراتژی ها رو بر اساس تایم تنظیم بکنید، تایم فریم های بالا قرار بدید که وقتی نمیخواید ترید بکنید خودش تصمیم بگیره، تو بازه های زمانی بالاتر بتونه ترید های درستری انجام بده. این از این بخش. اما میخوام راجع به یک موضوعی صحبت بکنم، چیزایی نشونتون بدم که فکر میکنم جالب باشه. ببینید بچه، خیلی ها از من راجع به فعالیتم در گذشته، این که چطور شروع کردم، چه کار انجام دادن، سوال پرسیدن که خب در ویدیوهای گپ ترید و خصوصا یک ویدیو که خیلی مفصل بود، اسمش هم پیاده روی در جاده روستایی همچین چیزی بود، که اونجا براتون کلا صحبت کردم فعالیت‌های کاریم از کجا شروع کردم، بعد چه شد که وارد اول فارکس شدم سال 85 و یه مدتی با بروکر فیبو و اینکه بعد با باینری آشنا شدم، چه اتفاقاتی افتاد، چه ضررهای مالی سنگینی کردم، پولهایی که از این و اون گرفت و خیلی اتفاقات دیگه. اما یه نکته میخوام بگم، من زمانی که شروع کردم به فعالیت 7 سال 8 سال داره میگذره دیگه، خب چند تا کانال باینری بیشتر توی یوتیوب نبودن. تو فارسی که نداشتیم، انگلیسی هم اگر بود، انگلیسی هایی بودش که با لهجه هندی یا نمیدونم لهجه خاص، و وقتی که یک ویدیو جدید میومد و تایمش مثلا 30 دقیقه بود 40 دقیقه بود، من ویدیو رو شاید بالای 10 بار نگاه میکردم که اولا بفهمم چی میگه. دقیقاً اون زبانم هم خوب نبود و اینکه مثل الانم نبود که اولا یوتیوب زیرنویس نداشت، زیرنویس نمینداخت، هوش مصنوعی وجود نداشت که شما بخوای ازش استفاده بکنی. تنها ابزاری که وجود داشت گوگل ترنسلیت و بدون زیرنویس، بدون گوگل ترنسلیت، اینا خیلی دردسر بود این که شما بخوای یک ویدیویی رو که به انگلیسی هم هست ولی انگلیسیش هم لهجه داره بخوای یاد بگیر. و من اینطوری کار میکردم، یعنی یک ویدیوی 30-40 دقیقه یا هنوزم اگر ویدیو جدیدی یا نکته چیزی ببینم بارها و بارها نگاش میکنم که بتونم درک بکنم که راجبه چیه. ولی میخوام یه چیزی رو به شما نشون بدم که قبلا بارها گفتم. اینجا اتفاق برعکسه، یعنی من زمان میذارم 30-40 دقیقه ویدیو آماده میکنم با کلی نکته، با کلی، بعضی وقتا یک ویدیو ممکنه تولیدش 2-3 روز طول بکشه و میانگین بازدید اون ویدیو از 40 دقیقه میشه 6 دقیقه. بذار یک چیزی نشونتون بدم. صحبتم راجع به جدیت در فعالیت بود. میخوام صفحه یوتیوب رو براتون باز بکنم، یوتیوب استودیوی روزاندیش رو، یک سری چیزا رو نشونتون بدم. خب ببینید بچه‌ها، این صفحه تحلیل در واقع کانال یوتیوب روزاندیشه. بابت 30 روز، چون دقیقاً الان داریم میرسیم به آخر ماه میلادی، و در 28 روز گذشته $58 درآمد این کانال بوده. خب در حالت خوبش ها. چند ماه پیشش رو بهتون نشون میدم که $15 $20 بود، مثلا وقتی اینترنت ضعیف شده بود. و زمانی که شرکت MCN این درآمد رو نقد میکنه 36% این رو بر میداره و الباقیش رو واریز میکنه، کارمزد و مالیات. $20 هم کم میشه، یعنی $38 برای یک ماه ویدیو گذاشتن. 38 ضرب در 185، خدا بده برکت 7 میلیون تومان. خب فقط هزینه‌ای که من در ماه بابت اینترنت و آپلود ویدیو، خرید VPN مخصوص که بتونم ویدیوهامو درست آپلود بکنم، اشتراک وایندسکرایب و بعد از اون بر بعضی وقتا کار نمیکنه، یه دونه اوپن VPN جدا دارم و
غیره بیشتر از این هزینه میشه یا یر به یر بشه. خب حالا هدفم این نیستش که بیشتر اینو نشون بدم، میخوام یه چیز دیگر رو بهتون نشون بدم. نگاه کنید. ببینید بچه‌ها، ویدیو گذاشتم قسمت 12 روانشناسی کندل 2025. یعنی ببین چقدر مهم بوده. ستاپ های الگوی کندل با دامنه وسیع. فکر کنم 38 دقیقه 40 دقیقه ویدیوه که توش هم همش نکته گفته شده. ولی میانگین بازدیدش رو ببینید 8 دقیقه بوده. خب این کانال نگاه نکنید که الان زده 17,000 تا سابسکرایب. هر ویدیویی که گذاشته میشه تهش 1200 تا 1300 تا 1500 تا ویو میگیره. چون یه بیشتر افرادی که مخصوصا الان کانال رو نگاه میکنن 90% افراد نشونتون میدم سابسکرایب نمیکنن. ولی صحبتم اینه چرا باید میانگین بازدید ویدیو 8 دقیقه باشه؟ مگه نیومدی اینجا که چیزی یاد بگیری، نکته یاد بگیری؟ چون تو یوتیوب رایگانه فکر میکنید بیارزشه؟ بعضی از اینها، همین ویدیویی که الان گذاشتم ببینید، استاپ هانت در الگوی TRC، این مثلا میانگینش رو زده 11 دقیقه، حالا 40 خورده دقیقه ویدیوه. ساخت همون پاورپوینتش یه روز و نصفی طول کشید. مطالب رو شما باید دسته‌بندی بکنی. من اینها رو میشینم ساده سازی میکنم، روشون فکر میکنم. بعضی وقتا میبینید برای اینکه مطلبی بذارم ساعتها دارم فکر میکنم، تو گوشیم نوت مینویسم که چی بگم چی نگم، چی رو حذف بکنم چی رو بذارم باشه، کشش ندم، طولانیش نکنم، یا نکاتی رو بگم که توی باینری، یعنی ما خب یه سری مباحث توی فارکس خیلی گسترده است ولی خیلی بخشش توی باینری ممکنه به کارمون نیاد به خاطر تایم فریم پایین. الان رو بچه‌ها نگاه نکنید. طرف رفته سر کلاس، سرفصل دوره ها چی بوده؟ روانشناسی کندلا متد 2022، روانشناسی کندلا متد 2023. انتقادم از اینه، من برای یه سری مطالب پوستم کنده شده و ساعت‌ها وقت میذارم برای یک ویدیو. نگاه کنید حالا ببینید الان مثلا ویدیو گذاشتم 1500 تا ویو. به نظرتون بابت این ویدیو چقدر به من میده؟ اول اینجا رو ببینید بچه‌ها، یه نکته رو توضیح بدم. چند ماه پیش اگه یادتون باشه توی یک ویدیو راجع به پایان یوتیوب فارسی صحبت کردم و خیلی از کاربرا هم یوتیوبرهای بزرگ راجع بهش صحبت کرده بودن و اون موقع 40% 30 تا 40% از بازدیدها رو از ایران تشخیص میداد، چون بابت بازدیدهایی که از ایران هستش یوتیوب درآمدی به شما نمیده. خب الان رسیده به 53%، برای بعضی از کانال ها رسیده به 70% از یوتیوبرهای ایرانی و احتمالاً تا چند ماه دیگه به 90% و 100% میرسه. یعنی انقدر داره این الگوریتم یوتیوب هوشمند میشه که تشخیص میده. به هر طریقی شما فیلتر شکن‌های مگر خیلی خوب بزنید که درز آی پی نداشته باشه و هزار تا مسئله دیگه که تو این شرایط اقتصادی اصلا حق نداره کسی از کاربرا بخواد که بگه آقا برو فیلتر شکن خوب بخر، به جایی که فیلتر شکن رایگان اکثرا رو موبایلشون دارن میزنن، اونا همشو تشخیص میده. خب ولی ببینید الان 53%، 2 ماه دیگه میشه 70% و میشه 100% و دیگه همین $58 هم میرسه به 0. ولی اگر به 0 هم برسه، قبلا گفتم که درآمد این کانال چیزی نیستش که اصلا بشه روش حساب بکنی. به 0 هم برسه، اگر عمری باشه ما فعالیتمون رو داریم، قرار نیست قطع بکنیم. ولی من ناراحت یوتیوبرهایی هم، افرادی هم که سالها مثل خودم، من 6 ساله 7 ساله دارم این کار رو انجام میدم، زمان گذاشته و چش دوخته به درآمد کانال یوتیوبش. اینم باز گفتم اینجا ببینید، چون بعضی ها خیلی بیرحمانه کامنت میذارن و صحبت میکنن و دوست دارم که اینا رو ببینید که چه خبره. و حالا باز یه نکته دیگه بهتون نشون بدم. اینجا رو ببینید. ماه مارچ درآمد کانال $10 بوده، آپریل $12، می $21، جون
شده به $96 رسیده. ببینید داره هی کم میشه. جولای شده $74 و الان $45. همون اتفاقی که داره میفته. بهتون گفتم هی داره درآمدها کم میشه. RPM رو نگاه بکنید بچه‌ها. RPM میزان درآمدی هستش که کانال یوتیوب به ازای هر 1000 ویو، حالا اینا هم شد یه بحث آموزش یوتیوب، به ازای هر 1000 ویو پرداخت میکنه. پس یک ویدیوی من که مثلا 2000 تا ویو بگیره حدوداً $5 بابتش پول میده. یعنی 700-800 هزار تومان که البته 36% رو باید کم بکنید که شرکت نقد کننده درآمد در واقع میگیره. مثلا میشه بابت هر ویدیویی که تازه 2000 تا ویو بگیره میشه حدوداً 600 هزار تومان. ولی اون ویدیو چقدر وقت منو گرفته؟ شاید 3 روز، بعضی وقتا 4 روز. و اون تایمی که میگذارم کامنت ها رو آدم جواب میده. حالا الان خیلی کم شده میدونم، برای اینکه من دیگه انقدر ویدیو گذاشتم که پاسخ سوالات مختلف رو دادم و انقدر خواهش کردم بچه خودشون برن ویدیو رو ببینن، دیگه سعی کردم که کمتر این کار رو بکنم تا مجبور بشن برن ویدیوها رو ببینن. بچه ها هر سوالی داشته باشن تو ویدیوها میتونن پیدا بکنن. کی حاضره الان چند سال کار کنه؟ 5 سال 6 سال کار کنه، یه زمانی که روزی 17-18 ساعت وقت میذاشتم براش و بابت هر ویدیو یه همچین درآمدی بگیره. تمام اینها رو گفتم که بگم دوست عزیز اگر اومدی چیزی یاد بگیری، ببینید این که میانگین بازدید این ویدیو به جای 8 دقیقه بشه 30 دقیقه تأثیر خاصی تو بحث درآمد نداره. ولی به خاطر خودت میگم که نگاه بکن، زمان بذار، وقت بذار. ببین همش اینه ها، نه که فکر کنید. نگاه کنید ویدیوی ترید با روانشناسی کندلاس، این که دیگه اصلا هر ترید یه نکته جداست. ببین 8 دقیقه باز خیلی. اینجا رو براتون باز کنم نگاه کنید. شورت ویدیو روانشناسی کندلا 7 دقیقه. تمام ویدیوهای من معمولا 30-40 دقیقه. خب یه دونه ترید با روانشناسی باز ببینیم. سیگنال های پنهان در کندل ها 25 دقیقه ویدیو بوده، میانگین بازدید 6 دقیقه. ببینید میانگین یعنی چی؟ یعنی بیشترین میزان بازدید. یعنی یه تعدادی ممکنه ویدیو رو کامل دیده باشن ولی چون خیلی ها تایم کمتر دیدن، یعنی در حد 2-3 دقیقه ویدیو رو نگاه کرده، میانگینش اومده شده 6 دقیقه. این رو خواستم اینجا نشون بدم. 30 دقیقه ویدیو گذاشتم، میانگین بازدید 3 دقیقه بوده. آخه مگه میشه؟ یعنی 1/10 تایم ویدیو ترید با روانشناسی کندل ها، تحلیل سیگنال با کندل خانی مگنوس پرو. اومدم کلی ترید انجام دادم، توی هر ترید نکته گفتم، آخر ویدیو یک سری نکات و موارد رو ذکر کردم، وسط ویدیو راجع به یک سری چیزها صحبت کردیم و 3 دقیقه. نمیدونم چی بگم. این موردی بودش که خیلی وقتا ذهنم رو درگیر میکنه که اصلا آیا این کانال فایده‌ای داره؟ اصلا کمکی میکنه؟ اصلا کسی استفاده میکنه؟ داشتیم کسایی که نمونه فرستادن که میگه بعضی از ویدیوها رو چندین بار دیده، ولی صحبتم با اکثریت کسایی هستش که کانال رو دنبال میکنن. خب فکر می‌کنم خیلی صحبت کردم، سرتون رو درد آوردم. اینم می‌خواستم توی گپ ترید بگم ولی خب دیگه گفتم ادامه این ویدیو چون کوتاه بود اینجا براتون توضیح بدم. مراقب خودتون باشید، مراقب سلامتیتون خصوصا. یادتون نره که شما بهترینید. همتون رو تا ویدیو بعد به خدای بزرگ میسپرم. خدا نگهدار.